در میان ملت‌گرایان افراطی روسیه پس از اظهارات وزیر رشد اقتصاد روسیه ماکسیم رشدنیکوف که در مجلس عمومی هفته عمومی جمهوری عاید به محافظت مهنت در شهر سوچی برآمد کرد، برای آنها یک خرسندی بزرگ به وجود آمد. او اعلان کرد که روسیه به نمونه به اصطلاح مهاجرت بازگشتی می‌گذارد. با گفته او جلب نیروی کاری از کشورهای دیگر من بعد با چنین قاعده انجام می‌یابد. آمد کار کرد رفت. و افزود: البته ما باید مهاجران را جلب کنیم، اما ما باید آن روندی را که آغاز کرده ایم به انجام رسانیم. وقتی مسئله مهاجرت را با همین قاعده به راه میمانیم، آدمان از کشورهای دیگر میآیند، کار میکنند، پول به دست میآورند و برمیگردند. یعنی به ما در اصل نه عائله های آنها لازمند، نه آموزانیدن آنها را وظیفه داریم، نه شهروند کردن آنها را. ما به هیچ یک از این چیزها عهده‌دار نیستیم. نهم ماه سپتامبر به مجلس دولتی طرح قانون پیشنهاد شد که موافق آن به مهاجران مهنتی اجازت داده نمی شود که عائله های خود را به روسیه بیارند. استثنا تنها برای شهروندان بلاروس گذاشته شده است. ناظران میگویند که چنین قدم های مردم فریبانه و کوتاه اندیشانه می تواند باعث از دست رفتن نفوذ روسیه در کشورهای آسیایی مرکزی گردد که اساساً از آنجا نیروی کاری خارجی وارد می شود. برای درک کردن مناسبت حاکمان روسیه به مهاجران کافی است که نوشته های شبکه فیلسوف دانشمند الکساندر دوگین را بخوانیم که او را نزدیکترین شخص به حاکمیت مسکو می شمارند. او می نویسد: هر کسی به روسیه آمد باید جامدان خود را کشاید، جایگیر شود، مقدسات نصرانی را بشناسد. اگر مرد باشد باید رود و در جنگ روسیه اشتراک کند. دیگران باید فوراً بیرون شوند. برای همه گونه مهاجران از جمله آذربایجانی ها، تاجیکان و ازبک ها که ما آنها را از همه زهرناک میشماریم، تنها یک راه است: یک رنگ شوی. مثلا تاجیک آذربایجانی یا ازبک که نصرانی می شود یا برای روسیه می جنگد دیگر مهاجر نیست بلکه روسی حقیقی است. اما اگر نخواهد بجنگد پس باید بیرون شود. زن مهاجری که لباس حربی را پرتافته روسری می پوشد و به کلیسا می رود دیگر چیزی نفرت آور نیست. پس بیایید به دین نصرانی درآیید و روس شوید و تنها بعد می توانید در کشور ما زندگی کنید.